در اصفهان یکی از مراجع با عظمت تقلید که من اسمشو یکی دو روز قبل خدمتتون بردم، آیت الله ابوالحسن اصفهانی بود که واقعا ایشون فوق العاده بود. من اگه بخوام راجع به ایشون صحبت کنم مثلا یه جلسه مستقل میخواد. ایشون تو بچگیاش تو ده خودشون یه روستایی از اصفهان به سمت شهر کرد وقتی میرید به نام مدیسه، از اهالی اون ده بود. ایشون میگه من در 12 سالم بود تو مکتب درس بخوندم، عاشق این بودم که دروس دینی، قرآن و احادیث معصومین و دروس دینی بخونم. میگفت یه مرتبه به دست و پای بابام افتادم، بوسیدم، گفتم بابا به من اجازه بده من برم اصفهان درس بخونم. بابام گفت تو نمیتونی، تو سنت کم هست، اونجا میری غریبی، مشکل داری، نمیتونی بری. انقدر بهش گفتم بابا من میسازم، تحمل بکنم، تو اجازه بده من برم. با اصرار من بابام قبول کرد. او برو. من دستشو بوسیدم و رفتم اصفهان. یه حجره گرفتم تو مدرسه صدر اصفهان، طبقه بالا بود. 3-4 ماه بعد خوردم به زمستان. زمستان بسیار سردی بود، برف سنگینی اومده بود تو حیاط مدرسه، تو کوچه ها، سرمای استخوان‌سوز. و اتفاقا 2-3 روز تو همون ایام من خورده بودم به وضع مالی بسیار بدی. یعنی پول نداشتم که حتی شمع بخرم. شمع تو حجرم تمام شده بود. زغال نمیتونستم بخرم که روشن کنم بذارم تو منقل زیر کرسی. حجره سرد، تاریک، حتی مایحتاج غذای اولیه‌ام رو هم نداشتم. اتفاقا تو همین 2-3 روز که وضعم این چنین بود زد و بابام از روستا اومد برای دیدن من با تو همین وضعیت. شب وقتی اومد تو حجره من سرد و تاریک، این رو دید، شروع کرد سرزنش کردن که من که بهت گفتم نیا، من که گفتم بیچارگی داره، من که گفتم چی، من که گفتم چی. شروع کرد اینا رو گفتن. انقدر گفت من گریم گرفت، دیگه هیچی هم نمیتونستم جوابشو بدم چون واقعا وضعم خیلی خراب بود. گفت یالا اساسیاتو جمع کن بریم، اساسیاتو جمع کن برگردیم بریم. آیت الله ابوالحسن اصفهانی خب اون موقع 12 سالش بود. میگه من اون موقع گریم اومده بود، اومدم بیرون حجره و تو دلم یه توسلی کردم، گفتم یا صاحب الزمان یه عنایتی کن که نگن ما هیچ کسی رو نداریم، نگن ما کسی رو نداریم. میگه خدا رو شاهد، اینو خودش می‌نویسه تو زندگی نامش، میگه خدا رو شاهد میگیرم این توسل رو که تو دلم کردم با اون دل پاک در 12 ساله. میگه دیدم در به حیات مدرسه رو میزنن، خادم از تو برف رفت دم در، یه چند لحظه معلوم بود با یه کسی دم در صحبت بکنه، اومد صدا زد، صدا بالا سن ببین کی دم در کارت داره. ایشون میگه من کسی رو تو اصفهان نداشتم. میگه دویدم، اشکامو پاک کردم با آستینم، رفتم دم در، دیدم یه آقایی ایستاده به من سلام کرد و بعد به من گفتش که شمع تو حجرت هست، فلان جای تو تاقچه فلان جای، تو حواست نیست، اونجا هست، برد و روشنش کن. این پول رو هم بگیر، باهاش هم زغال بخر، هم مقداری خوراکی بخر، از مهمانت پذیرایی بکن که نگن تو کسی رو نداری، که نگن تو کسی رو نداری. ایشون میگه من نفهمیدم، میگه من نفهمیدم که پیش کی هستم. میگه خداحافظی کرد رفت. من اومدم داخل، بابام گفتش که کی بود؟ گفتم بابا یه کسی بود. گفت شمع فلان جا هست. رفتیم نگاه کردیم دیدیم هست، روشن کردیم. گفتم بابا این پول رو هم داد. گفت باهاش هم زغال بخر، هم خوراکی بخر، پذیرایی کن از مهمانت که نگن تو کسی رو نداری. تا من این رو گفتم بابام ایستاده بود، رو زانواش نشست رو زمین، رو زانواش نشست رو زمین و شروع کرد حق حق گریه کردن. من رو بغلم کرد، گفت بابا جان ببخش، من رو خیلی سرزنشت کردم، من رو ببخش. تو نمیدونی آقا اومده بود حضرت ولیعصر، چون من بهت خیلی سرزنش کردم. حضرت ولیعصر علیه السلام تشریف آورده بودن که به من بفهمونن که ما صاحب داریم، به من بفهمونن که ما صاحب داریم. اینجا مرکز مقاومت است.